درود خدمت دوستان عزیز. امروز میخوایم یه دونه لامپ رو با هم دیگه تعمیر کنیم. قبلا این کار انجام دادیم ولی این فرق داره. بریم با هم دیگه ببینیم که چیکارش میخوایم بکنیم. اول برنامه بهتون بگم که ما وقتی میگیم تعمیر، منظورمون تعمیر این مجموعه است. یه سری دوستان میان میگن که تو فلان قطعه رو عوض کردی، این که اسمش میشه تعویض. بله، ما میخوایم چیپ رو تعویض کنیم، ولی اون تعویض چیپ میشه تعمیر این لامپ و تو لامپ ها تعمیر زیاد فایده ای نداره. بهتره که همون تعویض صورت بگیره، چون بقیه قطعات هم عمر خودشونو کردن و شما تعمیر وقتی میخوای بکنی، حالا روی بورد یا SMD رو میخوای عوض بکنی، عمر زیادی نداره. بهتره که تعویضش کنیم. خب بریم کار روی لامپ انجام بدیم که وقت کمه. قبل از اینکه کار شروع کنیم ازتون میخوام اگر به این ویدیو علاقه دارید حتما ویدیو رو لایک بکنید که یوتیوب بیشتر به بینندگان دیگه پیشنهاد بده و کسانی که به این موضوعات علاقه دارن بتونن به ویدیو دسترسی داشته باشن. خب دوستان، بریم سراغ باز کردن دیفیوزر و بعد از این باز کردن سرپیچ. اینا زیرشون با چسب سیلیکونه که بعد اینو تلق و فشار بدین که اون چسبا رو ول کنه. دور تا دور این کار رو انجام بدید. بعد با یه پیشگوشتی خیلی نازک میندازید بین این دوتا و بلندش میکنید. خب به همین راحتی این جدا میشه. قبل از اینکه چیزهای دیگر رو جدا کنید بعد بریم سراغ سرپیچ. باز کردن سرپیچ قلق خاص خودشو داره. اول شما باید این پیم رو در بیارید، بعد از در آوردن پیم بعد این قسمت رو در بیاریم. برای این بعد یه پیشگوشتیه که نوکش خیلی نازکه، اگرم ندارید از این کاردک‌های کاتری استفاده بکنید. ببینید به این صورت اون پیم در میاد. من اکثرا با انبر قفلی اینو باز میکنم، با گیره اینو باز میکنم، ولی اینجا براتون با انبر قفلی آموزششو میدم که چون ارزونتر و میتونه تهیه کردنش راحت تر باشه. انبر قفلی رو باید جوری تنظیم کنید که این سرپیچ رو له نکنه و جوری هم نباشه که بخواد هی سر بخوره روش و این رزوار رو خراب بکنه. میچرخونید باز میشه. حتما به جهت باز کردن پیچ و مهره بچرخونید. ببینید اینا خودشون روشون رزوه داره، اکثر بدنهای لامپ اینجوریه و باید بچرخونید. اگر بخواید تو حالت صفر کردن بچرخونید سرپیچ کلا خراب میشه. خب این سرپیچ رو میذاریم کنار با پیمش. میریم سراغ باز کردن صفحه. این دوتا سیم رو اینجا میچینیم و این بورد رو از جاش بلند میکنیم. حالا که آزاد شد اینم از پشت در میاد. این درایوش هم با ببینید با چسب سیلیکون چسبوندنش، با یه انبردست چیزی اینجوری میکشیدش. همین راحت. خب حالا ما بدنه لامپ رو کامل باز کردیم. میریم سراغ سیمای سیلیکونی. سیمای سیلیکونی سیمای نسوزن که جدید اومده. برای تعمیرهای لامپ زیر 100 وات میتونیم از سیم 2500 استفاده بکنیم. اندازه میزنیم سیممونو از چیزی که میخوایم، یعنی از چیزی که لامپ نیاز داره یه مقدار بیشتر میگیریم که کار کردن باهاش راحت باشه. دو تا تیکه جدا کردم برای فاز و نور. خب یکیشون اندازه 1 سانت لخت میکنم. ببینید انقدر روکشای سیلیکونی نرمه، با دست راحت میتونین جدا کنید. میفرستم توی قسمت پیم سرپیچ و پیمو جا میزنم. ببینید لختی نباید زیاد باشه که اینجا بیاد برسه به این بدنه و یه دونه سیم دیگه هم برای بدنه این میخوایم. این هم هولوش 2 سانت رو کششو برمیداریم. من این سیما رو میخوام لختشون کنم، یه مقدارم اینجوری میپیچونم که رشتهاش از هم باز نشه. مخصوصا این قسمتی که میخواد بره زیر بدنه رو یه مقدار خودشون این سیما قلندود شده هستن، ولی میخوام که قل بیشتری داشته باشه. یه خورده سیم لاین میذارم روی هویه و میکشم روی این. به همین راحتی هم ضخامتش خورده بیشتر میشه، هم بهتر زیر سرپیچ گیر میکنه.
اینو از اینجا رد میکنم، اینجا تا میکنم سیمو که سرپیچ بیاد روش. حالا من همیشه زیر سرپیچه این چسب سیلیکونه یه مقدارم چسب میزنم که اگر سرپیچ محکم نشد این چسب محکم نگرش داره و یه وقتی در نیاد. حالا همون سرپیچی که در آوردین رو به چرخش بستن جا میزنیم و قشنگ دقت میکنیم ببینید الان این کج جا رفته که صاف باشه. یه مقدار فشار زیاد میخواد و کامل میره جا. حالا من یه دونه قوطیرانی رو اینجوری نصفه بریدم که بتونم همیشه لامپا رو اینجوری بذارم توشون و راحت لحیم کاریشو انجام بدم. این دوتا سیم رو از این وسط رد میکنیم، میاریم میذاریم اینجا و یکی از پیچا رو میخوام ببندم که اون قاب زیری هی در نیاد. خب دوستان ببینید اون چیپایی که کارخونه میاد فابریکی میذاره روی اینا تو بازار گیر نمیاد، هر چقدر بگردین یدکشون نیستش. پس شما باید یه چیپ به این بخورونین. برای همین باید چیپی رو انتخاب بکنید که جاپیچاش به این نزدیک باشه. اگرم همش بسته نمیشه نزدیک باشه. اگرم یه وقتی دیدین که چیپتون بزرگ هستش و اصلا جاپیچاش روی این نمیخوابه، این پیچا رو نبندین، این قسمت رو با همون چسبه بچسبونید روی این. اون چسب 24 ساعت هم طول میکشه خشک بشه. من این چیپ رو انتخاب کردم، خازنی انتخاب کردم به خاطر اینکه اون قسمت اونجایی که میخوان استفاده کنن سوال کردم نوسان برق زیاد دارن، برای همین خازنی میذارم که چشمک زدن لامپ نداشته باشه. به خورده قلشون رو تازه میکنیم چون معلوم نیست این چیپ چند وقته ساخته شده. این سیمایی هم که میخوایم روی چیپ لحیم بکنیم و تقریبا 2-3 میل لختشون میکنیم، روغن میزنیم و سیم لحیم میزنیم بهش. الان ما باید پشت این خمیر سیلیکون بزنیم که فضای خالی بین این چیپ و این بدنه پر بشه. ببینید خود شرکت چقدر سیلیکون کمی زده بوده. من اینجا خمیر سیلیکون کیلویی تهیه کردم و کامل پشت چیپو پر میکنم، مخصوصا این چیپا که هم درایو روشون هستش هم لامپ. اونقدی هم نباید خمیر سیلیکونتون ضخیم زده بشه که موقع نشستن روی بدن لامپ از بغلای چیپ بزنه بیرون. خب این دوتا سیمو مراقب باشیم که به سیلیکون نخوره، وسط سوراخ رد میکنیم و این جاپیچو جا میزنیم. حالا نوبت لحیم کردن سیما سر جاشونه. خب ببینید دوستان اینجا من نهایت یه پیچ دیگه میتونم ببندم، اون یکی رو نمیتونم ببندم. این بدنه همین دوتا پیچم بسه نگه میداره. به همین راحتی ما این لامپمون رو احیا کردیم. دوستان مخصوصا این لامپایی که بدنه های این شکلی آلومینیومی دارن اینا حیفه که بخوایم دور بریزیمشون، حتما نگهشون داریم. خب الان یه دونه سرپیچ میارم که تستش هم بکنم. من یه دونه تابلو سری درست کردم که همه تستا رو این انجام میدم. برای اینه که اگر یه زمانی اتصالی داشت لامپمون دیگه چیزی منفجر نمیشه، فقط اون لامپ روشن میشه که قبلا توی یکی از ویدیوها لینکشو میذارم این بالا توضیح دادم که چجوری میتونید تست لامپ درست بکنید. دوستان چسبای قبلی رو حتما باید بکنید. موقع در آوردن دفیوزر این چسبا یا میمونه روی بدنه یا میمونه روی دفیوزر که الان مونده روی بدنه. ببینید این است. اینا رو حتما بکنید که راحت بتونه تلقش جا بره. دوباره حالا از اون چسب سیلیکونی میزنیم، زیادم نیاز نیست بزنیم، اینا چسب محکمیه. به همین راحتی لامپمون دوباره زنده شد. خب عزیزان امیدوارم که از این ویدیو خوشتون اومده باشه. اگر از این جور ویدیوها خوشتون میاد، من قبلا یه بارم چیپ یه محافظ رو تعویض کردم که میشه تعمیر اون محافظ. اونم براتون لینکش رو همین تو آخر ویدیو میذارم براتون، کلیک کنید و تعمیر اون محافظم ببینید.
اگر هم از ویدیو ما خوشتون میاد لایکش کنید که به بیشتر دیده شدنش کمک بکنه و توی کامنت ها نظرتون رو بهم بگید، حتما میخونم و پاسختون رو میدم. تا ویدیو دیگه همتون رو به خدای بزرگ میسپارم. خدا نگهدار.